و با راهگشایی‌هایش زمینه را برای شکستن طلسم شکست ناپذیری دیکتاتوری سلطنتی پهلوی که ایران را جزیره ثبات می‌خواند فراهم کرد. امواج خروش مردم در سالهای بعد به سرنگونی شاه منجر شد. با آزادی مسعود رجبی و موسی خیابانی در 30 دی 1357 از زندان، دوران نوینی برای مجاهدین آغاز شد. خمینی با سوء استفاده از زندانی بودن پیشتازان مبارزه انقلابی، رهبری انقلاب ضد سلطنتی مردم را سرقت کرد و از اولین هفته های پس از انقلاب ماهیت ارتجاعی و آزادی کش خودش را آشکار کرد و به تدریج گسترش داد. مجاهدین با کار سیاسی روشنگرانه در سراسر کشور به دفاع از آزادی ها برخاستند و همچنان بر آرمان های آزادی خواهانه و استقلال طلبانه مردم ایران پای فشردند و با تشکیل کلاس ها و جلسات آموزشی، برگزاری میتینگ ها و تظاهرات مسالمت آمیز و شرکت در مبارزات انتخاباتی در عرض 2 سال به بزرگترین نیروی سیاسی سازمان یافته تاریخ ایران تبدیل شدند. تیراژ روزنامه مجاهد به مرز 600 هزار نسخه رسید. این اولین بار بود که یک روزنامه در ایران به چنین تیراژی دست یافت. مجاهدین با شرکت در انتخابات ریاست جمهوری و مجلس شورای اسلامی تلاش کردند تا آزادی‌های به دست آمده در انقلاب ضد سلطنتی رو که خمینی کمر به نابودی اونها بسته بود تا جایی که میتونن حفظ کنند. اما خمینی با تقلب و با انواع و اقسام حیله‌ها اجازه نداد که حتی یک نفر از مجاهدین وارد مجلس بشه.